اینو متوجه نشدم. این تدیگ کدو رو یه بار دیگه بگو چجوری بگیرم. کدو آها برنج رو که آبکش کردی. بله بله. خب اون وقت روغن میریزی ته قابلمه. بله. کدو هم میذاری روش رو روغنه. درسته خب؟ درست. دیگه پیازداغ نمیخواد. درست. پیازداغ نمیخواد که بخوای پیازداغ بزنی. بله. متوجه شدی؟ درسته درسته. یعنی اون وقت گفتی که ضخامتش چقدر باشه؟ مثلا خب نمیدونم والا خیلی کلوف نباشه. مثلا یه بند انگوش باشه. آها اوکی. یه بند انگوش باشه. حالا قابلمت مثلا چقدر برنج میخوای بپزی؟ برای فکر کن 4 نفر. 4 نفر. نه دو بند انگوش کدود باشه. باش. آره اون وقت روغن میریزی کدو هم میذاری زیر رو روغن برنج آبکش میکنی. این دیگه خرجی نداره. مامانی خورشید خانم این دو بند انگوش که میگی یعنی ضخامتش دو بند انگوش باشه؟ آره دیگه آره. اون وقت این میپزه اون وقت؟ آره کدو به یه بخار پخته. آره اما خب باید برنجی داخل مگه دم نمیکنی؟ بله چرا دم میکنم. خب دیگه اینو با برنجی پخته میشه. خیلی. آره اون وقت دیگه چیز نمیخواد. باش. که بخوای چیزی بزنی نه. درست. اگه بخوای مثلا زعفرون بزنی اونم که دیگه برنجی که در میاری زعفرون میزنی. اوکی باش. آره اون وقت ببین اون وقت مامان چی میگه؟ اون وقت چیزه من بگم که مثلا ادویجاتم هر چقدر بخوای بزنی اونم مشکلی نه. به کدو؟ هم رو برنج. رو برنجت. درسته. که بخوای دم کنی. آره لایه ادویجات داشته باشی اونم خیلی خوب میشه. اوکی. اون وقت مثلا دارچین. باش. مثلا اینا همه قاطیباتیه دیگه. آره. بزنی اونم خیلی خوشگل میشه خیلی خوشتم میشه. اوکی. آره باش. درست کن ببینیم چی میشه. حتما چشم. عکسشو میفرستم برات ببینی کیف کنی. خب دیگه چطوری اصل حالم هم خوبه. شما چطوری؟ شنیدم انار داری دون میکنی. من دون نمیکنم. پس کی می بخورو بخوابم. من بخورو بخوابم. آره من بخورو بخوابم. من میخوابم صدام میکنن میگن پاش به نهار بخور پاش به شام خب خوبه دیگه. آره اون وقت من 2-3 تا چی فرشته دورمه. آره خدا حفظشون کنه. آره این فرشته میاد اون فرشته این فرشته اون فرشته کوچیکم که نیومده. آره. آخه تو خورشید خانومی. اینا سیاره ها و ستاره هان که دور تو میچرخن. آفرین دور خدا. اون وقت چیزه اونم گفت که نه من باید علی نگه دارم. گفتم مهمم همونه. درسته. مهمم همونه که اونا نگه داری.